بیستیام دروازه‌شو میزنه زمین، اونجا روی ریبان میشه دروازه پرسپولیس باز بشه به حال توی دروازه. واگذاری دو باشگاه پرسپولیس و استقلال به بخش خصوصی، مسئله‌ای که چند سالی است در محافل ورزشی مطرح می‌شود اما عزم و اراده جدی برای اجرای آن وجود نداشته. حالا چند سال پس از برگزاری آخرین مزایده واگذاری این دو باشگاه، وزیر ورزش دولت حسن روحانی به صرافت باز کردن پرونده انتقال دو باشگاه پرطرفدار ایران به بخش خصوصی افتاده است. به گفته مسعود سلطانی فر، واگذاری این دو باشگاه که پیشتر به تایید رئیس جمهوری رسیده بود، بعد از طی کردن مراحل کارشناسی در کمیسیون اقتصادی در هیئت دولت تصویب شده است. بر اساس این مصوبه، سازمان خصوصی سازی وابسته به وزارت امور اقتصادی و دارایی همه مراحل ارزیابی، قیمتگذاری، تعیین شرایط و نحوه واگذاری این دو باشگاه به متقاضیان را بر عهده دارد. گرسال بلند روی دروازه زاویه سره که اونجا میتونه بزنه. با اینکه قرار بود پرسپولیس و استقلال پیش از این نیز به بخش خصوصی واگذار شوند، اما در آستانه برگزاری پنجمین مزایده، هیئت دولت مصوبه‌ای گذراند مبنی بر اینکه این دو باشگاه مؤسسه فرهنگی و ورزشی هستند که منجر به خارج شدن آنها از شمول واگذاری شد. هنوز مشخص نیست که این دو باشگاه چقدر ارزش دارند، ولی مازیار ناظمی سخنگوی وزارت ورزش و جوانان روز 5 آذر گفته بود که شروع مزایده این دو باشگاه شاید از 500 میلیارد تومان باشد. اما آیا شرایط برای واگذاری این دو باشگاه به بخش خصوصی در حال حاضر مهیا است؟ آیا اصلا این مسئله کمکی به این دو باشگاه در ساختار فعلی ورزش ایران که با سیاست نیز آمیخته شده می‌کند؟ مهدی رستم‌پور، کارشناس ورزشی: وزارت ورزش باز هم اعلام کرد پرسپولیس و استقلال رو قصد داره واگذار کنه تا قبل از پایان سال 1397 میخواد این کارو بکنه. تصمیمی که قبلا هم اعلام شده ولی هیچ وقت به نتیجه نرسیده. حتی سال 93 وقتی که دولت مکلف شد به واگذاری پرسپولیس و استقلال و سازمان خصوصی سازی وارد عمل شد، 4 بار مزایده برگزار شد، مزایده 4 لغو شد و در نهایت هم 2 ماه تنفس اعلام شد. 2 ماه تنفسی که تا امروز حدود 4 سال ادامه داشته و وضعیت باشگاه پرسپولیس استقلال کماکان دولتی باقی مونده. وزارت ورزش باز هم مثل دوره مزایده های پیشین اعلام کرده که اهلیت متقاضیان بررسی میشه و سپس اقدام به فروش خواهد کرد این وزارتخانه، در شرایطی که اعلام نشده اهلیت چگونه احراز میشه و چه شرایطی باید خریداران داشته باشن. احمدزاده اضافه میشه اونجا، حسین ماهینی. با اینکه دو باشگاه استقلال و پرسپولیس طی 2 سال اخیر با توجه به تهدیدهای فیفا و کنفدراسیون آسیا موفق به پرداخت بدهی‌های خارجی خود شدند و بدهی‌های داخلی را هم در ظاهر هم که شده تسویه کردند، اما هنوز هم دغدغه‌های مالی برای آنها وجود دارد. مسئله‌ای که روز گذشته بازیکنان پرسپولیس را مجبور به اعتصاب کرد. مهدی طاهباز، رادیو فردا. و تو پیچ از بالای دروازه ببینون را